وزارت مدافعه تاجیکستان پیشنهاد کرده است که برای پهن کردن خبر و آوازه دروغ درباره ارتش جزا پیش بینی شود. یعنی امکان دارد اکنون برای ثبت نوار از لحظه ابله هم کس مجازات شود. این پیشنهاد نگرانی ها را در جامعه به بار آورده است. همکارم مومین احمدی با خبرنگاران و حقوقشناسان صحبت کرد و حالا با ما در استودیو قرار دارد. خب مومین، هدف از چنین پیشنهاد وزارت مدافعه چی است و ژورنالیستان و فعالان در این باره چی میگویند؟ بله زرنگز، این پیشنهاد به پارلمان فرستاده شده است و تا در کودکس مأموری وارد کرده شود. وزارت گفته است آنهایی که درباره ارتش دروغ میگویند جریمه یا حبس مأموری شوند، ولی نگرانی از آن است که مقامات با این راه میخواهند پیش راه تنقید از جلب مجبوری جوانان به ارتش و شرایط ناخوب ارتش را بگیرند. اکثر روزنامه‌نگاران این پیشنهاد را همچون یک راه نوی فشار به خبرنگاران دانستند که همسالت درباره ابله و دعوت جوانان با زور گزارش آماده میکنند. ببینید که همسالت ژورنالیستان از ابله و شدن این یا آن جوان گزارش پخش میکنند. بعضا نوار پخش میشود که چطور جوان را بازداشت کرده به ارتش میبرند. خود جوان ها از ابله و میگویند، نزدیکانشان میگویند که او ابله و شده است، ولی وزارت مدافعه میگوید که چنین چیزی نبود. پس از این منطقی وزارت مدافعه نگاه کنیم، اونگاه هر کسی درباره ابله و می نویسد به جوابگری کشیده می شود. دیگر هدف وزارت ترس دادن نزدیکان آن جوانانی هست که ابله و می شوند تا درباره با زور به ارتش بردن فرزندشان بر رسانه ها شکایت نکنند. پیامد این پیشنهاد چی می تواند باشد مومین؟ آیا خبری ابله و دیگر مشکلات در ارتش را می تواند کم کند؟ زرنگز، البته با گفته حقوق شناسان این راه حل نیست. راه حل این است که ابله و باید از میان برده شود و آنگاه خبری از آن پخش نخواهد شد. مظفر باباجان حقوق شناس میگوید که این یک نمود محدودیت برای آشکار نمودن کمبودی ها در ارتش است. با گفته او اگر این پیشنهاد قبول شود، آنگاه دست افرادی که ارتش را از راه ابله و پر میکنند درازتر می شود. معظمه قادر و حقوق شناس دیگر در صحبت با ما گفت شاید این قانون برای مدت نشر چنین خبرها را در رسانه ها کمتر کند، ولی آوازه و پخش آنها در شبکه‌های اجتماعی را بیشتر میکند. او گفت هر وقت مقامات جزای سختتر پیش بینی میکنند، پنهانکاری زیاد می شود و آدمان با نام نسب دیگر در شبکه‌های اجتماعی چنین خبرها را پهن میکنند تا جوابگر نشوند. در این میان بعداً میتواند خبرهای دروغ هم زیاد شود. تشکر. همکارم مومین احمدی درباره پیشنهاد وزارت برای تعیین کردن جزا درباره به قبل وزارت بدنامسازی این نهاد صحبت میکرد.